سلام، من حمید امجد هستم. نوشته مختصری که در این هماندیشی ارائه کردم با پرداختن به رویکرد سنتی تئاتر و سینمای ایران در شخصیت پردازی بر مبنای قطبیت اسطوره‌ای خیر و شر و اشاره به شخصیت‌های ذاتاً کامل و یکپارچه‌شون که دوستدار عملگرایی صرفاً عینی، بی‌بهره از ذهنیت و فاقد تضاد و تناقض درونی هستند شروع میشه و اینکه شخصیت در مفهوم مدرن یعنی شخصیت بهره‌ور از کنشمندی ذهنی، شخصیت فراتر از هویت بسیط و یکپارچه سنتی و شخصیت حاوی پیچیدگی و تعارض‌های درونی با آثار بهرام بیضایی وارد تئاتر و سینمای ایران میشه. در ادامه به سلطه ساختار و عناصر اسطوره اژدهاکشی و روایتی که ما حتی در دوره تجدد از خودمون داشته و داریم پرداختم. پهلوان اژدهاکش تجسمی از ارزش‌هایی که سنت مستقر فرهنگی خود رو با اونها تعریف میکنه. دیو یا اژدها تجسم ضد ارزش‌هایی که دیگری با اونها تعریف میشه و اسطوره اژدهاکشی بر این طرح روایی استواره که اژدها یعنی قطب منفی یا دیگری، سرزمین و دوشیزه قصه رو که رمزی است از مردم یا خود سرزمین به اسارت و سترونی درآورده و پهلوان اژدهاکش قطب مثبت یا خود با شکست دادن اژدها دوشیزه و سرزمین رو آزاد و بارور میکنه. بیضایی بارها به اشکال مختلف به قصد مواجهه و چالش با روایت نقد ناشده ما از خودمون با عناصر این اسطوره کار میکنه، ولی از طریق آشنایی زدایی از الگوهای پذیرفته و آشناسازی زمینه‌های ناشناخته، انبوه شخصیت‌های برآمده از کهن الگوهای آشنای فرهنگ بومی رو چون نمودهایی از خود و دیگری در مناسباتی تازه و پیچیده با همدیگه تعریف میکنه که به نتایجی غیر عادتی یعنی پیشبینی ناپذیر در روایت سنتی میرسند. البته کنشمندی ذهنی شهرزاد 1001 شب یا درونی سازی ستیز با اژدها در درون نفس آدمی در سنت ادب عرفانی ظرفیت‌هایی در سنت بومی بودند که در نوسازی روایت به کار بیضایی میان. اما عناصر روایت سنتی در چینش تازه بیضایی در پرتو مفاهیم امروزینی از ارزش‌های انسانی به بازنگری و تعریف مجدد در میان که در اون ثبات قطب‌های خیر و شر فرو می‌پاشه و هر کدوم هر بار در موقعیت روایی هر قصه بسته به کارایی و خیشکاریشون نسبتی تازه با خود یا دیگری بودن پیدا می‌کنن. ضمناً منظر پیشامدرن به روایت اسطوره‌ای از درون چارچوب روایت نگاه می‌کنه و به همین علت اون رو حقیقت یا معرفت، تاریخ، تبارشناسی، روال طبیعی امور، معنای هستی یا مفاهیمی از این دست می‌شموره. اسطوره نامیدن چنین روایتی محصول این توانایی ذهن مدرنه که از بیرون قاب روایت بهش نگاه میکنه و در ارجاع مستمر بیضایی به گونه‌های مختلف اسطوره اژدهاکشی، یعنی در بازگویی‌های چند بارش به صورت‌های تاریخی، معاصر، خیالین، واقع نما، تلخ و جدی یا مضحکه و کنایی در کار او، مدام با فراتر رفتن از چارچوب روایت یا گذر از سطحی روایی به سطح دیگه مثل قصه در قصه، بازی در بازی، فیلم در فیلم، یادآوری میشه که در اون الگو نه الزاماً با حقیقت بلکه فقط با یک روایت مواجه بودیم. و اما فراروایت تاریخی در دوران جدید، از آغاز قرنی که گذشت قدرت سیاسی مدام بر اسطوره پهلوانی در سیمای نظامیگری تاکید کرده بود، براندازنده اژدهای نظام سنتی پیشین و نجات بخش مام میهن. محصولات فرهنگی از جمله تئاتر و بعدتر سینما مکرر در مکرر همین روایت رسمی رو عرضه می کردن و صورت موجود اسطوره پهلوانی یک سر مفتخر به عملگرایی گوش به فرمان توجیهی حماسی می ساخت برای نظامیگری خشنی که اما در لحظه نیاز واقعی تاریخی، مثلا در هنگامه جنگ جهانی، قبل از هر عملی فرو پاشید. دهه‌ای بعد مفهوم پهلوانی در هیئت اوباش خیابانی در سرکوب نهضت ملی به کار گرفته شد و بعدتر سینما تتمه مصادیق دوران از فرهنگ پهلوانی رو در انبوه شخصیت‌های جاهل کلاه مخملی و لات جوانمرد غیرتی به منزله نماد ارزش‌های سنتی مورد ستایش بی‌قید و شرط و مداوم قرار داد.
چه در تصویر آشتی جویانه جاهل‌های اصطلاحاً سر به راه و چه در نمونه‌های اصطلاحاً اسیانگر که البته همگی در نفی ذهنیت، تحقیر اهل سواد و فرهنگ و اتصال مرامی به خرد فرهنگ‌های به شدت جنسیت زده مردانه اشتراک داشتند و هر دو دسته یک پارچه ستایشگر عملگرایی عینی بودند که خلاصه می‌شد در بکارگیری قدرت بدنی در خدمت تکلیفی که سنت پیشاپیش تعیین کرده بود. فرق عمده این دو گروه سر به راه و اسیانگر در واقع تفاوتی بود در تفسیرهای سنتی از حکم یا نوبت ادای تکلیف پیشاپیش معین و در نتیجه در معرفی دیوی که باید به دست پهلوان قربانی می شد. در مواجهه بیضایی با همین فرامتن زمانه، پهلوانهای آثار او نقیزوار سرشارند از تعارضات درونی و بحرانهای ذهنی که اونها رو درگیر و دار ناتوانیها و ناکامیهای عینیشون و در فرصتهای تنگ و کوتاه در دل موقعیت نمایشیشون به بازندیشی پیوندها و مناسبات ذهنی و عینیشون با محیط پیرامون و نهایتاً به تلاش برای بازشناسی خود و محیط وامی داره. نقد بیضایی بر صورت و مفهوم ایستا شده ی عملگرایی پهلوانانه، نه نفس عملگرایی یا کنش پهلوانی، بلکه سلطه کلان روایت یا حکم مطلق درباره اون رو به چالش میگیره، در موقعیت‌های گوناگون باز سنجیش میکنه و با پشتوانه ی ذهنیت به منزله معیار فردی تشخیص و تمایز همراهش میکنه. در نخستین آثار او مثل اژدهاک و سنمایشنامه عروسکی قطعیت و ثبات روایت آشنا درباره دیو و پهلوان فرو می پاشه و با اژدهای رنج کشیده، دیو بد تعریف شده یا ناروا طرد شده و پهلوان مردد در معنی داشتن عمل خودش مواجه می شیم. برای من از جنبه ای یادآور تردید هملت نسبت به تکلیفی عملی که روح پدر به نمایندگی از ارزش‌های جهان ماورا به دوش او گذاشته و هملت ایستاده در بزنگاه رنسانس میکوشه اول معنای این تکلیف رو به فهم فردی خود در بیاره و بعد از درونی کردنش دست به عمل بزنه. درون آرش بیضایی هرچه کمتر حاوی عنصر قهرمانی و هرچه بیشتر انباشته از تردید، رنج و زخم تحقیر شدگیه. اینجا با روایتی از اسطوره ها مواجه میشیم که خلاف آمد عادت اسطوره آرامش بخش و تسکین دهنده نیست، بلکه اضطراب هایی تازه با خود میاره چون که روایت عادتی رو به چالش میگیره. نه فقط پهلوان، صورت مثالی دیو هم در آثار بیضایی طیفی وسیع و مصادیقی متناقض پیدا میکنه، هم در معنا و هم در صورت. تصویر همدلانه دیو و اژدها در آثار اولیه بیضایی به منزله دیگری های فرودست، بیگانه یا به حاشیه رانده‌ای که دیگریت های نژادی و زبانی و فرهنگی، تاریخی و سیاسی، جنسیتی و مذهبی و غیره به اونها تحمیل شده، در فرایندی از بازشناسی همراه میشه با افکندن صورتک قطعی انگاشته دیگریت از چهره شون و در مقابل افشای سیمای پنهان دیگری های اصلی که روایت دیگریت رو ساختن و تحمیل کردن. اما در کنار این بازندیشی مستقیم صورت مثالی دیو، نمودهای متعدد دیگری از سنخ‌ها و شخصیت‌های گوناگون که در حذف شدگی و داغ دیگریتی که خوردن با دیو اشتراک دارند در این آثار قابل شناسایی هستند. یکی از شاخص‌ترین و پرشمارترین جلوه‌های این دیگری حاشیه‌ها شخصیت سیاه تقلیدها و نمایش‌های عروسکی است. بدیلی هرگز به حساب نیامده برای پهلوان که اما به جبر روایت به سرنوشتی مثل دیو محکوم شده و در این آثار به منزله دیگری یا به حاشیه رانده مضاعف فراروایت اسطوره‌ای تاریخی و زبانی افشا میشه. ساختمان نمایشنامه های بیضایی به تدریج سیاه رو از شخصیت های زمینه ای برجسته تر میکنه، از چهار صندوق به بعد و مشخصا در تقلید هایی مثل جنگنامه غلامان و طربنامه آشکارا از حاشیه به مرکز آثار منتقل میشه و به روشنی هویتی به نمایندگی از مردمان اعماق و فرهنگ مغلوب پیدا میکنه که قربانی روایت های دروغینه و معترض به اون روایت ها. در جنگنامه غلامان که با سه پهلوان و سه سیاه هر کدوم به شکلی آمیزه هویت‌های اصلی و بدلی به مانیفستی در مواجهه دو قالب حماسی و هجوآمیز میمونه، پهلوان‌ها که بارها دیوکش و اژدهاکش نامیده میشن خودشون به مثابه دیو اژدهای اصلی الگوی روایی مانع عشق و وصالن، نه منجی، و منجی اصلی همون سیاه یا دیگری حاشیه است که بر دیو وحشتی که پهلوانان پراکندند غلبه میکنه و عشاق را از بیگانگی و هویت بدلی نجات میده.
سیاه تقلید به لحاظ نژاد، زبان، ظاهر و مرتبه اجتماعی مهر دیگریت خورده، اما چنان که قالب نمایش شادیاور عامیانه نشون داده، به منزله تجلی سودای نقض سلسله مراتب و طبقات اجتماعی مستقر در ذهن عامه، کارکرد اصلیش رو در نقض مداوم این پایگان، در جابجایی مداوم این دیگری فروده است با خود ارباب و در آشفتن مداوم نظم مسلط پیدا میکنه. بهترین مثال نمایشی برای آشوب رهایی بخش از جمله در نگره میخائیل باختین. اما این قهرمان محبوب فرهنگ غیر رسمی مردمانه هرگز جایی در فرهنگ و ادبیات رسمی پیدا نکرده بود و در دوره انقطاع پویش سنت‌های نمایشی بومی در عصر تجدد می‌رفت که صرفاً به وجه سرگرم کننده از طریق شوخی‌های زبانی پراکنده فارغ از ساختمان روایی و هویت معترض و کارکرد رهایی بخش محدود بشه و شاید از یادها بره. بیضایی در انتقال این شمایل از فرهنگ شفاهی به آثار مکتوب، در کنار اینکه سازوکاری زبانی در حجو مستمر گفتمانهای رسمی از دل فرهنگ و زبان مردمی بازیابی میکنه، یا در آثارش به این شمایل سنتی فراتر از نمونه وار و سنخ نما بودن، در مقام شخصیتی حائز فردیت زمینه و انگیزه میبخشه و نهایتاً به نیازهای انسانی یا اعتراضهای بنیادین او، مثلا در پایان جنگنامه غلامان، وضوح میده، با تنیدن خیشکاری‌های آشوبگرانه و هجوآمیز او در ساختمان روایت، هم سویه معترض و رهایی بخش این شخصیت رو از غبار دوران انقطاع و درجا زدن در زبانورزی تکراری به در میاره و هم نیروی برآشوبنده و نقض کننده او رو در ساختمان‌های روایی پیچیده و تازه مثل طربنامه مؤکد می‌کنه. و البته در آثار مختلف نقش‌های متنوعی هم برای او در خیشکاری‌های دو قطبی دیو و پهلوان مرسوم روایت تعریف می‌کنه که حاصلش گذر از قطبیت، شکستن ثبات دوگانه‌ها و کنشمندسازی طرد شده‌ها در متن روایت، در کنار بهاشی رونده دیگر روایت مرسوم یعنی زنان. تصادفی نیست که از معدود جلوه های شخصیت بیگانه رنگین پوست با دیگریت زبانی و فرهنگی تطبیق یافته با اقتضای موضوع و زمان و رسانه در سینما، یعنی باشو غریبه کوچک، همین دو حذف شده روایت های جنگی رایج رو در مرکز می نشونه و مرد جنگجو رو در حاشیه یوندو. اما از درونی سازی تعارض گفتم. در نخستین دهه کارنامه بیضایی در سلطان مار به عنوان اثری کلیدی با شاهزاده ای مواجهیم که مار زاییده شده. اژدها و اژدهاکش همزمان در تنی واحد جمع اومدن، همچنان که فرادست و فرودست در لایه های ظاهر و باطن. و البته در آثار بعدی آمیختگی پادشاه و رعیت یا شاه و شاهکش در مرگ یزگرد رو هم به یاد داریم و گره خوردن ارباب و غلام در طربنامه رو. گرچه بیضایی بعدها هم بارها به روایت‌هایی درباره دیو و اژدها و همینطور پهلوانان اژدهاکش برمیگرده، از ضحاک شب 1001 تا دیو مظلوم و مفلوک طربنامه و همینطور کشندگان اونها، اما نکته مهمی که فراتر از پرداختن مستقیم به شمایل‌های دیو و پهلوان در کلیت کارنامه او قابل پیگیری است، صورت‌های تغییر یافته یا سیماهای مبدلیه که در پسشون میشه گوهر درونی دیو یا پهلوان یا آمیزه ی هر دو رو باز یافت. در پهلوان اکبر میمیرد، کسی که پهلوان را از پا در میاره سایه یا تیرگی درون اوست که درست مثل سلطان مار به نیمه پهلوان درونش آمیخته. در هشتمین سفر سندباد، قهرمان جوینده خوشبختی در سفرهای پیاپیش همه جا با این سایه تیره چون رمزی از زمان فرار و فرساینده و نهایتاً دیگری مطلق یعنی مرگ مواجهه، همچنان که تمام مدت با خطاهای خودش ناشی از باورهای قالبی یا آرمانهای قطعی انگاشته در درون خود درگیره. دیو دیگری که از جسمیت شخص فراتر رفته و به قالب مفهومی ذهنی در میاد، آرمان بدون خودآگاهی. اونچه در گفتمان روانکاوی میشه دیگری درون نامید یا به زبان اسطوره دیو درون، در آمیخته با خود یا پهلوان آثار متعدد بعدی، متناسب با موضوع و ساختمان هر روایت و در واکنش به فراروایت زمان خلق هر اثر، هر بار تفسیری تازه پیدا میکنه.
دیو، دیگری پنهان، همونطور که در سینمایشنامه عروسکی در پس سیمای مرشد خیمه شب‌باز یعنی واگذار کننده نقش‌های دیو و پهلوان روایت به عروسک‌ها نهفته بود، در ضیافت در پس چهره ظاهر و صلاح دهباشی نهان شده، در دیوان بلخ باور خوشبینانه و قطعی قاضی به آرمان‌های ذهنی خودشه و البته در سیطره بختکوار هویت‌های نهانکار بر تمام شهر. پیشگام آثاری بعدی که تمام شهر رو گرفتار دیو و دوالپا و در نتیجه کلیت محیط رو مبتلای هویت‌های بدلی نشون میدن، خاطرات هنرپیشه نقش دوم، طربنامه و بدیل تطبیق یافتشون با واقع نمایی و فضای شهری معاصر در فیلم سگ‌کشی. دیو یا دیگری درون در گمشدگان خود اخلاقیه که ناهمزمان با نیاز لحظه عمل میکنه و در راه طوفانی فرمان پسر فرمان خود تاریخیه که بی ارتباط با نیاز اکنون در درون شخصیت حلول کرده. یوزباشی گمشدگان و فرمان راه طوفانی آدمهای اخلاقی یا تاریخمند نیستن، مبتلای آرمانهای اخلاقی یا تاریخیان در اکنونیتی که به فکر و کنش دیگری نیاز داره. فرمان که در تنگنای وضعیتش باید بکوشه خانهش رو از دست نده و محبوبش رو به دست بیاره، برای رهایی از آزار دیگری خانه کرده در وجودش خود رو به تازیانه میبنده و نهایتا خودش ناخواسته همدست دیگری‌های بیرونی میشه که دست آخر هم خانه و هم محبوب او رو تصاحب میکنن. بدیل دیگه آرمان به منزله کسی در درون خیش که در جنگ بین خود و دیگری دروازه های درون رو بر دیگری باز میکنه و تعارض رو با فتح دیگری پایان میده. آرمان همچون وسیله خودفریبی و بهانه مصالحه خود و دیگری یا نفی و انکار تعارض و وانمود به یک پارچگی آرمانیه. بسیاری از شخصیت‌های فرعی در حاشیه حضور قهرمانان در آثار اولیه بیضایی و چون امکان دیگه اون قهرمانان چنین خیشکاری ای دارن. مردمانی که ترجیح میدن مرز تمایز راست و دروغ، فرصت و تهدید و خود و دیگری رو نادیده بگیرن و محض حفظ خود یا منافعشون با دیگری تهدید کننده کنار بیان یا حضور مسلط او رو تحمل پذیر وانمود کنن. گروه‌های مختلف از مردم در فیلمنامه عیار تنها که به شیوه‌های گوناگون از فرصت حضور مغول ارتزاق می‌کنن یا در باورهای خودشون توجیهی برای نادیده گرفتن سپاه مهاجم پیدا می‌کنن، جلوه‌هایی از همین مردمن که تباهی رو در عادات خودشون مستحیل، هضم یا پنهان کردن. خودهایی بدلی که بیکنشیشون در درام فرصت کنشمندی دیگری است. در نیمه دهه 1340، زمانی که محیط روشنفکری و از جمله فضای تئاتر رفته رفته به اشغال بحث‌های پایان ناپذیر درباره تعهد و مسئولیت و آرمان، وعده‌های نجات بخشی و دگرگون سازی در میاد، این دسته شخصیت‌ها به تدریج به مرکز آثاری از او راه پیدا می‌کنند و موضوع واکاوی سطحی دیگه از روابط خود و دیگری در لایه‌های هویت چندگانه می‌شوند. اینجا صورت مثالی پهلوان آشکارا به پهلوان پنبه تقلیل پیدا کرده و جایگاه او در میدان اندیشه و کنش وانمود به اندیشه است برای گریز از کنش و به این ترتیب به اون روی سکه یا بدیل تمام عیار پهلوانان سراپا عملگرا و بی‌بهره از ذهنیت میرسی. در اینجا گرایش به ذهنیت گریزگاهی برای بیعملیه و این پهلوان پنبه ها در لحظه ای پی ذهنیت میرن که موقعیت به کنش عینی احتیاج داره. در میراث بحث های بیپایان سه برادر که وارث خانه قدیمی اند برای رسیدن به توافق درباره حفظ خانه و میراث فرصتی است برای دزدانی که درست همزمان در همون صحنه و کنار دست اونها در حال چپاول میراث و خانند، مثل بحث های نحویون و لغویون یا قرامته و بواطنه و ملاحده در عیار تنها در حالی که سپاه مغول پشت دروازه های شهره، یا مثل دو خواستگار دختر در ساحل نجات که خودشون رو منجی و آموزگار و قهرمان شنا معرفی میکنن اما وقتی دختر و برادرش به اتکای اونها به دریا میزنن و پیش چشم خواستگارها غرق میشن، اونها همچنان ترجیح میدن خودشون رو با سخن گفتن درباره توافقشون مشغول کنن. در اینجا سخن ورزی به منزله عامل بنیادین توهم اسطوره، سازوکار اصلی تعلیق و تعویق کنش رو شکل میده. ابزاری که در کنش شهرزاد 1001 شب و بدیلش در شب 1001 بیضایی نجات بخشه، در ساحل نجات، در حضور باد، چاقو در پشت و سهراب کشی میشه ابزار اتلاف وقت و در خدمت ویرانی و مرگ.
به این ترتیب خیشکاری هر شخصیت بنا به موقعیت خاص او در چارچوب زمان دگرگونی پذیر تاریخی معنا پیدا میکنه، نه اینکه با حکم مطلقی در بیزمانی اسطوره‌وار ارزیابی بشه. پهلوان یک موقعیت میتونه دیو موقعیتی دیگه باشه، همچنان که میتونه در امر عینی یا ذهنی، در فرد یا جمع جلوه یا بست پیدا کنه. در چهار صندوق گرچه دیو مصداقی عینی مثل مترسک خشن و سلطه‌گر بر دیگران هم داره، دیو دیگری بزرگتر اون دیگریتیه که بر درون شخصیت‌های ظاهراً ناراضی از مترسک سیطره داره و نمیگذاره علیه مترسک با هم دیگه متحد بشن. بست یافتن مفهوم دیگریت به دیو دیگری پنهان در کلیت یک جمع یا محیط به تدریج دستمایه آثار متعدد بعدی میشه، مثل جنگنامه غلامان یا طربنامه با انبوه شخصیت‌هاش به گستره یک شهر که در اون هر کس دیگری است. و در این مفهوم دیگری واقعی کسانی هستند که نقاب یا هویت مبدل رو خودشون انتخاب و حتی از اون ارتزاق یا به دیگران تحمیل میکنن و خود واقعی اون کسانی که هویت مبدل اجباراً به اونها تحمیل شده. در برابر سیمای مرکب یا درامیخته از کهن الگوهای خیر و شر در روایت بیضایی از شخصیت‌های اسطوره‌ای، در آثار او هرچه به سمت شخصیت‌های امروزی و زندگی معاصر می‌آییم، گره خوردگی دیو و پهلوان درون هر شخصیت ما به ازای امروزیش رو در شکلی دیگه پیدا می‌کنه. در هیئت انشقاق شخصیت واحد به چند پاره که نمایشگر شکاف‌ها و خلأ‌های درونی شخصیته، گاهی به این صورت که گرایش‌های متناقض درون شخصیت حاد و برجسته عینیت مستقل پیدا می‌کنند، مثل دو خواهر در فیلم وقتی همه خوابیم، یکی نویسنده و آفرینشگر، دیگری معتاد و ویرانگر، که البته نهایتاً از قطبیت اسطوره‌ای فراتر می‌رند وقتی که می‌فهمیم هر دوی اونها اصلاً یک نفر بودند. و گاهی هم انشقاق به صورت اجزا یا پاره‌هایی از یک الگوی ازلی به جلوه در میاد، مثل مادر واقعی و مادر جایگزین، یا مادر جنوبی و مادر شمالی در فیلم باشو غریبه کوچک، یا کیان و ویدا خواهران جدا افتاده در فیلم شاید وقتی دیگر، در مقام پاره‌هایی از یک هویت که در هیئت مادر دیده میشه. این طرح شتاب زده از نسبت شخصیت‌های مدرن آثار بیضایی با صور مثالی اساطیری نمیتونه بدون اشاره‌ای به خیشکاری زنانه در متن تعارض اون صورت‌های مثالی مرجع به پایان بره. خیشکاری زنانه البته در روایات باستانی به صورت رام کننده خوی جانوری در اسطوره گیلگمش و مشابه همین خیشکاری در اونچه هنوز در شهرزاد هزار و یک شب و قصه عامیانه مبنای سلطان مار باقیه ریشه های کهن داره که بیضایی در آثاری پژوهشی به تفصیل درباره اونها و قدمتشون و فرایند حذف تدریجی اون خیشکاری های زنانه از تاریخ و فرهنگ توسط اخلاقیات مرد محور در طول هزاره ها توضیح داده. در تئاتر و سینمای ایران هم به تبعیت از روایت مسلط فرهنگی در قرون اخیر، شخصیت زن در حد حاشیه یا سایه ای از قطب‌های خیر و شر روایت مطرح بود. در برابر زن بد که در سایه دیو کوششی برای وسوسه و بدکاری داشت، زن نیک در سایه پهلوان حتی همون حد از کنشمندی هم نداشت و فقط بهانه‌ای بود که پهلوان بر سر او با دیو بجنگه. پیشنمونه زنان کنشمند در کارنامه بیضایی که به تدریج به یکی از مهمترین شاخصه های آثار او تبدیل میشن، در سیمای خانم نگار شخصیت زن برجسته در سلطان مار جستنیه، زنی که پذیرنده سیمای عادتی دوشیزه رمانس، یعنی زیباروی نشسته به انتظار پهلوان نجات بخش نیست و نخستین قهرمان زن آشکارا خود تعریفگر در آثار بیضایی است. زنی که میگه من قبول نمی کنم، من کسی نیستم که مرا ببخشند یا بدزدند یا دور بیندازند. در سلطان مار به منزله روایتی باجگونه از اسطوره اژدها کشی، پهلوان نیست که دوشیزه را از چنگ اژدها میرهانه. خود دوشیزه است که در مقام منجی اصلی پهلوان را از اژدهای درونش نجات میده و در جنگ با اژدهای بیرون همراهیش میکنه. همچنان که در بسیاری آثار بعدی زنان یا مثل فیلمهای سگ‌کشی و وقتی همه خوابیم مستقیما همین خیشکاری نجات بخشی از محبس یا از مرگ یا از کام اژدها را به انجام میرسونن، یا به طرق مختلف در موازنه دیو و پهلوان مرد روایت سهم دارن و با کنش خود بر نتیجش تأثیر میگذارن.
در برخی آثار زن حتی به رخت پهلوانی هم در میاد تا نشون بده کمتر از مرد نیست، اما نهایتاً مجرایی که نیروی تعیین کننده او در اون جاری میشه ذهن خلاق یا خرد زنانه اوست که هم پهلوان و هم اژدها رو به تسلیم میکشونه و خیشکاری نجات بخشی او رو در نمونه هایی مثل آیبانوی فتنامه کلات به نتیجه نجات خود و سرزمین میرسونه. نمونه ها بیشمارن، تا اونجایی که به نسبت شخصیت های جدید با صورت های مثالی روایت اژدها کشی مرتبطه میشه به همین اشاره بسنده کرد که زن در این روایت نو حاشیه و بهانه جدال خود و دیگری نیست یا نمیپذیره که چنین باشه. در این روایت بیضایی حاشیه مرسوم به خود و خود مرسوم به میدان جدال با دیگری بدل شده. در مورد این نیروی افزوده به قطبهای سنتی دیو و پهلوان هم گفتنیه که با صورتهای گوناگونش از جمله در تطبیق با مقتضیات روایتهای امروزی گنجایش اون رو داشته که دریافتی مدرن از خیشکاری خلاق زنانه رو دستمایه دگرگونسازی مناسبات عادتی خود و دیگری یا دیو و پهلوان در روایتهایی از جمله درباره جهان معاصر بسازه. یک مثال سادش عینیت یافتن گوهر زنانه در تصویر ماهیه که در سینمای بیضایی از فیلم شاید وقتی دیگر به یاد میاریم و ریشش در خیشکاری اسطوره اناهیتا در مقام ایزدبانوی آبها بازجستنیه. حالا مثلا میشه شخصیت‌های فیلمنامه ماهی رو که تریلری معاصره و در ظاهر نسبتی با ریشه‌های اسطوره‌ای نداره به منزله چینش تازه‌ای از اسطوره اژدهاکشی تحلیل کرد. اینکه در برابر قهرمان زن داستان به نام ماهی شخصیتی با اسم اژدری و استفاده مؤکدش از زهر با اشاره‌های روشن به مار اژدها هویت و عملکرد دیوسان خودش رو پشت اسم مستعار قزنفری یعنی شیر در مقام نگهبان یا منجی پنهان می‌کنه، نشانه‌هایی از جهانی که در اون اژدهاکش عملاً غایب یا ناتوان از کنشمندیه و معرکه اصلی به جنگ مار و ماهی بدل شده. در این چیدمان جدید برخلاف روایت سنتی اسطوره بر روایت مسلط نیست، اما عناصر اسطوره‌ای به منزله دستگاهی از نشانه‌های فرهنگی در خدمت تصویر بسیار امروزی، ساختمان مدرن اثر و نظام ساخت و بست معنا درون به کار اومدن.